باشین؟ ناخودآگاه اصلا ذهنم درگیر شد که دیگه بسه، دیگه مهدیه، بیا زندگیت پایان بده. از پلا اومدم بالا، یه پاگرد داشتیم که وارد سرویس پله آخری میشد. پاگرد رو رد کردم. قبلش به بچه ها گفتم میخوام برم چیزی بگیرم برای شام. اصلا نمیدونم چی شد که نظرم این بود که دیگه کار تموم کنم. از پلای پاگرد بلند شدم، اومدم بالا، به پاگرد دوم رسیدم. در فلزی به حساب روی پشت بوم این چفتک ها داشت، چفتکشو باز کردم، رفتم بالا پشت بوم. حتی گوش گرفتم که بچه ها نفهمن. در پایین در چوبی آپارتمانی بود، در رو بستم. از پلا که رفتم بالا وارد پشت بام شدم. سلام مادر جان، خوب هستین؟ سلامت باشین. سلامتین؟ شما خوبی؟ زنده باشین، سلامت باشین. زنده باشین. آقای گل بود اینجا، همسایه ما بود. خدا رو شکر، الحمدلله. خیلی با آقای بود، خیلی آقای. خدا رو شکر. اون روزی که اتفاق افتاد شما خبردار رفتن؟ بنده خدا توی طبقه بالا شش گرفته بود. خیلی داغون شده بودم، خیلی وضعیت خراب بود. خیلی خدا بود نظر کردن، خدا فرج کرد. بله. شما خاطرتون میگه که کجا بودن خودتون که خبردار رفتن؟ نه مال تو خانه بودی، اما دیدم پسر اونجا این طرف اون طرف میده، این طرف اون طرف بود. پسرش آخر از اون بار انداخته بود و بابا نجات داد. بله پسرش. شما بودن؟ ما خود من نبودی، اما وقت میدیدم از پسر شما همسایه‌ها میپرسیدم، پسر نجات داد. در بسته شده بود، باز نمیشد. این بنده خدا اند سوخته بودی که نمیتونست بکنه، اما خب خیلی سوختگیش عذاب کشید، خیلی اذیت شد. زحمت دادم مادر، خوشحال شدیم. ببخشید. خب بفرمایید ما رفت داریم ما کی خب بفرمایید. خیلی ممنون، دست شما در کنم. یادش بخیر. من هر وقت غذا می‌آوردم، چون در خونه قفل بود، من از اون پنجره بالا به نخوابزو می‌کردم، به پلاستیک پرش می‌کشیدم بالا می‌کشیدم بالا. چی؟ داشته صحبت کن. دیگه سلام، ببخشید آزمان میشه یه لحظه بیایم پایین، ممنون شد. سلام خواهرم. سلام، خسته نباشید. وقت شما بخیر. خوب هستید؟ سلامتید؟ ببخشید مزاحم شدم. عرض کنم که بنده عباس موزون هستم از برنامه زندگی پس از زندگی، شبکه 4 ماه رمضان پخش میشه برنامه ما. و حالا همون صحنه ای رو که اتفاق افتاده میخوایم اینجا توضیح بده. و الناس خانم بیا آره یه 5 دقیقه 10 دقیقه فقط بریم تا اون پشت بوم و همون صحنه رو دختر تعریف کنه و رفع زحمت کنه. در خدمتون هستم. لطف شماست. متشکرم. ببخشید در خدمتون هستم. سلام. همه اقداماتو کردم که هیچ که به دادم نرسه. اومدم گوشی پشت بوم یک حالت فرو رفتگی داشت که به اصطلاح پایین میشد، پنجرهای پایین. سقف کوچیک هم گذاشتم برای اسباب اساسی، لوازم، چیزا، حالت انباری اونجا بود. اون گوشه یک قوطی نفت داشته که هر وقت میرفتیم بالا برای جاتوخان مثلا کبابی چیز درست کنیم، برای زغال سوخت و اینا، زغال روشن. قوطی نفت رو برداشت. این نفت قبلش آماده بود، مثلا با تینر و این چیزا، مواد سوختی قاطی بود. قوطی رو برداشتم، اول خیلی کم ریختم، بعد اصلا میگم تعادلم دست خودم نبود، شروع کردم نفت و قشنگ رو خودم ریختم. حالا مقدار نفتی هم که ریختم شاید نهایتش 1 لیوان بود، چون تای قوطی بود. ریختم رو خودم، گفتم خدایا دیگه میخوام تمومش کنم. کبریت رو زدم، همینجور کبریت دستم بود، نگاه میکردم، خدایا بس دیگه، میخوام تمومش کنم. این چه زندگیه؟ با بیماریم ساختم، با همه چیز ساختم، با مسخره شدن ساختم، با همه چیز ساختم. مادرم هم حالا گرفته، الان دیگه چی میخوای؟ من که گفتم ببر، نمیبری خودم میام. چه مدت قبل از این اتفاق این بیماری داشتی؟ من سال
از سال 94 که وارد شرکت هواپیمایی شده بودم، سال اواخر 96 که میشه اوایل 97 این بیماری ارتقا پیدا کرد که متوجه شدم که این بیماری رو دارم و سال 97 طی جراحی چند مدتی انگار بدنم فلج شده بود تا به حساب رو به بهبودی شدم تونستن، ولی هنوز اون تاثیرات بیماری روم بود. اینکه تعادل، همین الانش هم تعادل ندارم، عصبا از کار افتاده، انگشتام حس نداره و یعنی چند سال میشد که تو این شرایط بودیم؟ تا 1400 باش کنار داشتم، حدود 3-4 سال. بله، از سال 97 تا بعد علاوه بر بیماری گفتین که تعادل نداشتیم، مسخرتون میکردن چون بله، چیز؟ به خاطر همین بیماری مسخره میشدم. مثلا راه میرفتم یک بار که پام بر میخوردم زمین، مثلا جلو مغازه کسی میخوردم و چون که میگم دست و لمسه نمیتونم از دفاع کنم جلو صورتمو بگیرم، میخوردم یا سرم میشکست، مثلا ابروم شکستن و زیادگاریش هست. یا همین الانم مثلا خونه بودم بیرون اومده بودم تعادل نداشتم، مثلا از سرویس پله افتادم که پام شکسته بود، باز چند مدت بعدش همینجور تعادل نشم خوردم زمین، باز دوباره سرم شکست بود. این اتفاق میفته برام دیگه طبیعی شده، تعادل ندارم میخورم زمین. این موضوع هم همینجور بود، تعادل که نداشتم مثلا میخوردم زمین چیزی، مردم اگه میدیدم مثلا میگفتن اینا نگاه نمیتونه راست راه بره. حالا بنده خودم نمیدونستم با خب من مریضی خاصی دارم. حتی اینجوری میشد که من مسجد که میرفتم قبل از این اتفاقات، قبل از جریان سوختگی، اوایل مریضیم بود، میرفتم روز نیاز مسجد که میرفتم میدم زمزمه میکردن همسایه که تو مسجد بودن، میگفتن این برای چی اینجوریه، قضاوت میکردن. من خیلی دلخور میشدم، میگفتم بابا حداقل از بیان جلو رو بهم بگین. من میگم بابا چی مشکلی دارم که مثلا این اتفاقات میافتن، کج را میرم یا مثلا بعضیا بودن ادامو در میآوردن از کنارم رد میشدم، اینا حرکات من انجام میدادن. کینه بودم، میگفتم خدای از همونجا شروع شد که مثلا دیگه مسجد نمیرفتم نماز. حتی به خادم مسجد، به امام جماعت مسجد گفتم آقا به جایی که میخواین خطبه بخونید تو خطباتون میگه بابا مسخره کردن و مثلا آدم ها زیر سوال بردن یک گناهیه. درسته میشینیم صف اول نمازی ولی کاراتون هم اشتباه، غیبت کردن اینا. خیلی دلخور میشدم. همین بهانه شد که از مسجد دور شدم، دیگه نمیرفتم مسجد، تو خونه نماز میخونم. کم کم بدتر شدم، دیدم مسخره بیشتر، نمازم مثلا کمتر کردم، اخلاقم بدتر شد، پرخاشگر میشدم، با همه دعوا داشتم. خداوند میفرماید وای بر مسخره کنندگان، استهزاء کنندگان. یکی از چیزهایی که خیلی نگران کننده و آزارنده است و به علت بعضی تصویرهایی که تو فضای مجازی منتشر میشه داره زیادتر هم میشه، اینه که افراد وقتی سانحه‌ای برای کسی رخ میده میخندن. من اینو شاهدم و خیلی نگران کننده است. یکی از چیزهایی که به لحاظ روانی این زمینه رو فراهم و تشدید میکنه و قساوت قلب و سنگدلی میاره، کلیپ های کوتاهی هست که در فضای مجازی به وفور پراکنده شده و این هست که یک نفر فرض کنید از دره پرت میشه اون پایین، چند صد متر پایینتر روی صخره کشته میشه. یک موسیقی کمدی روی این میذارن، صدای خنده روش میذارن، کسی پرت میشه روی یک تکه فلز تیز دستش قطع میشه، موسیقی کمدی میذارن. کودک داره تاب میخوره میره پرت میشه بالا، با مخ میاد روی سیمان برای خنده. حتی من دیدم که تلویزیون داخلی خودمون متأثر از تلویزیون های خارج، یه چند وقت پیش بود، چند سال پیش رایج شده بود که آسیب هایی که افراد میخورن پخش میشه و صدای خنده روش میذارن.